هستیم با یک ویدیو دیگه که بیایم یه خورده تمیزتر و جدیتر از اینکه والیوم چیست. تا اینجا الان مشخص کن دیتا رو ما از دیتا سنتر میگیریم، با یه سری پلتفرم های مخصوص میایم این دیتا رو اجرا میکنیم و اینکه دیتا رو باید اگه شرکت باشه میتونیم از همون سکیوریتی بگیریم، چون به شرکت ها میده یا بروکرها میده، یا اینکه باید خودمون بخوایم بروکر بخوایم باشیم، یا در هر صورت به صورت خصوصی نمیده. این از این. ولی اینو میکنیم ویدیو شماره 2. کسایی که ویدیو رو میبینن از BF3، اینو میکنیم ویدیو شماره 2 یه خورده راحتتر و سبکتر آشنا بشیم. در مرحله اول چیزهایی که در ذهنتون داریم مثل سیستمایی که با اندیکیتور کار میکنن رو همه رو بریزید دور. سیستم RTM، تمام سیستم دیگه، اسم سیستم نمیخوام بیارم، تمام سیستم هایی که بر پایه کندل استیک هستن همه خط میخورن. سیستمی هم که بر پایه ولیوم هستش، حالا اون هم براتون خط میکشم ولی که ولیوم رو درست‌تر ببینیم که اصلا به چه شکل هستش، چه جوری هست، چه جوری باید ببینیم. یکی میخواد ولیوم براش جالبه، میخواد شروع کنه این ابزارهایی که داریم استفاده میکنیم چی هن و به چه صورت استفاده میشن، اینها رو میایم توضیح میدیم. یک موضوعی در مورد فوتپرینت بگم که کم کم بیایم به سمت عقب‌تر و ولیوم پروفایل و مارکت پروفایل اینا رو توضیح بدیم. موضوع اینجا هستش که کسی که فوتپرینت رو میبینه دیگه فکر میکنه که دیتا رو داره، سریعا میتونه باش پوزیشن باز کنه. این اشتباه هستش. عمل خرید و فروش در کل مارکت هستش، مثل همون که یه خطی بندازید و مارکت به هر کجا ریاکشن بده. ما ریاکشن ترید نمی کنیم، یعنی ما ریاکشن تریدر ها یا پرایس اکشن یا چی به صورت توهمی قیمت از اینجا میره بالا، ما نه اصلا نمیدونیم قیمت میره بالا چقدر پایینتر میاد، چی اصلا نمیدونیم. بس طبق جاهای مهمی که میدونیم که اسمارت مانی ورود میکنه، آیسبرگا میان چجوری لیمیت میذارن، مؤسسات مالی چجوری پوزیشن باز میکنن، اونها رو در نظر میگیریم و فقط بعد اون اتفاقه که ما فاکتور 1، فاکتور 2، فاکتور 3، فاکتور 4 پوزیشن رو ورود میکنیم. بس همه چیز اینجا ریله، اصلا نمیتونیم تصور کنیم که این میرود بالا، اصلا نمیدانیم. بس میرسیم سر این داستان. الان شما در اینجا چی میبینی؟ شما یک اعدادی رو اینجا میبینی و دوستان مثل این آیتی که وقتی صحبت از آیتی میشه همه کد و هکر و اینا میاد تو ذهنشون، فوتپرینت هم همین شکله. یکی وقتی تو چارتش نشون میده میخواد جذبتون کنه، میگه عجب چیز جالبیه، واسه این اصل داستان همینه. اونا خودشون مثلا نمیدونن، میگن مثلا اینجا خریدار اومده، فروشنده اومده، مثلا اینجا فروشنده اومده این رفته بالا، اینجا فروشنده اومده قیمت رفته بالا. از اینجوری خونده نمیشه که دوستان در فضای مجازی دارن بهتون یاد میدن یا دارن شما رو به سمت خودشون میکشن. من اومدم که تمام اون افراد، من یعنی دوستان همون افراد بالای 79 تا کانال تلگرامی من دنبال میکنن ولی هیچ کدومشون هم اسم من نمیدونن. نگاه، هیچ کدومشون نمیخوان که شما منبع اصلی ولیوم تریدینگ ایران رو بشناسید. یعنی از سال 2019 2020 من ولیوم تریدینگ وارد ایران کردم. یعنی یکی دو ماه قبلش شعبانی که اصلا مدل ولیوم ایشون با من فرق میکنه، اون سبک همین سبکی تو جان دارن یاد میدن اون داره یاد میده، ولی ما بقیه افراد همه کپی کردن از ایشون. حتی مثلا ایشون هم نمیتونن آموزش بدن، یه چیز کپی هم این سر هم کردن دادن. یعنی حساب کنین سال شما 4-5 سال نیاز داری که این رو اصلا بدونی، بفهمی
چجوری مثلا با دو تا پکیج نگاه میکنه بعد خودت میای دوره میزنی مثل اون آیه زندی که اصلا 100% کلاهبردار، 100% موسسه زن تریدر کلاهبردار. خیلی راحت بهتون بگم. افراد دیگه هم نمیدونن این پکیج های خارجی رو اینا رو دیدن، همونا یه رو برداشت کردن، سیستم رو روی لپتاپ پپتاپشون آوردن و چیدن و شما فکر میکنین واو اینا چقدر خفنن. پس اصل موضوع داستان رو باید بفهمیم که به چه شکل هستش که مو به مو حالا ما میریم جلوتر. پس میرسیم فوتپرینت. حالا این فوتپرینت خودش، این فوتپرینت خودش این میشه بادیش، اینم الان میشه شادوش. یعنی دقیقا این الان کندل 1 دقیقه رو داره به من نشون میده. حالا خیلی چیزا در این مهم هست، زمانی که ستاپ اینا رو بهتون یاد دادن نقطه ورودتون رو با چه مدل از سیگنال فوتپرینت میتونین بگیرین اون رو هم بهتون یاد میدم. و موضوع ابزوربی که کلا توی شادو اتفاق افتاده، بیشترین نقطه حجمی که همون پی او سی 1 دقیقه زیر توی شادو و زیر این بالانسش کرده و باعث این فروش باعث شده که کندل به سمت بالا بسته بشه. اینجا میبینین ابزورب شده، ولی این اتفاق برای این نیافتاده. حالا این در کجا باید اتفاق بیفته اینا رو باید میایم مشکافی میکنیم بهتون میگیم. ولی اینجا فقط میخوام بهتون اینو بگم که اینقدر که کسایی که فوتپرینت رو بهتون نشون میدن و سختش میکنن، کل عددهایی که در اینجا میبینید فقط اینجا را قسمت 0 در نظر بگیرید، اینجا را قسمت 100، توی این 30% فقط مهم هستش. مابقی 2000 ارزش نداره که شما بخواید بخونیش در مسیری که بخواید لانگ بکنید. اصلا نیاز نیست که این کدا رو اصلا بخوام بخونید. اینجا مهم میشه همین یه تیکه تو 20% اون کندلی که میخوای سیگنال ورود رو بگیری، به اضافه که اینم باید کم باشه که ببینید که اونجا دیگه قرارداد به اتمام رسیده. مثل این خوبه، مثل این خوبه. حالا همینو بخوای اینجا چیز بکنی، بعد چرخش قیمتی که به تو میده سیگنال ورود یه خط زیرش ابزورپشن ورود به همین استاپتون زیر اینجا میمونه چون بزرگا اینجا قیمت رو جمع کردن. چرا این همه فروش؟ یادتونه در ویدیو قبلی برگشتم بهتون چی گفتم آقا این ولوم تریدرها میگن ما لول 3 داریم، 5 داریم، 10 داریم. چجوری میخوای بفهمی آیسبرگ رو؟ دسترسی به دارک پول نداری، آیسبرگ نداری، به اون دیتا نداری. اینا یه چیزیه که حالا در ویدیوهای بعدی بهتون توضیح میدم، ولی خب به اینا دسترسی نداری. نه چجوری میخوای بفهمید؟ دیتاتون هم که 15 دقیقه تاخیر داره، یعنی 15 کندل 1 دقیقه باید حرکت کنه تازه این دیتاش ثبت بشه که چی بوده. و چجوری شما نقطه ورود تو 5 دقیقه میخوای 1 دقیقه بگیری؟ اینم از این برای اون افراد. مثلا الان اینجا میفهمیم که نیازی نیست کل این کدا رو بخونیم. چه اتفاقی برای این افتاده، اینجا چه اتفاقی افتاده، فقط خاصیتی که میخوایم همینه، همینجا رو. و نیاز نیست که اینا اینجوری بخونیم. و قبلا هم گفتیم که این از این میخره، این از این میخره، این از این میخره، این از این به صورت کجیه. از این بالانس برای فروش. اول اینو بهتون بگیم اسک بی. زمانی که این اسک توی اوردر بوک هستش، تو اون کتابچه اوردر بوک تو هستش، اسک این وره دیگه و بیدم این ور.
اینا قیمت پیشنهادی هن. حالا اسک اینجا لیمیت در حال انتظار گذاشته برای فروش، اینجا لیمیت در حال انتظار گذاشته برای خرید. خب حالا این اسک وقتی خریداری بشه میاد سمت راست کندلتون قرار میگیره و بیت وقتی فروش اتفاق بیفته میاد این قسمت اتفاق میفته و اینجا سمت چپ قرار میگیره. ولی تا زمانی که در حال انتظار هستن پیور بوک به این شکلن، لیمیت در حال انتظار. شما بالاتر بخری، ارزونتر بفروشی. این سازوکارشه که گفتم این رو بهتون بگیم که بدانید. خب من یه دقیقه استاپی اینجا کنم، یه دقیقه دیگه بیام. خب میریم سر بعدی. خب خب الان بیایم خب اینم از آنالیزی که ما بکنیم اصلا کاری به کندل و اینا نداریم. بعد یه دونه از اشتباهاتی که تریدرها میان در موردش صحبت میکنن نقطه پی او سی هستش. میگن رنج پی او سی که قیمت بره بالا از اونجا رو بگیرن بخوام ورود کنم. بعضی موقع جواب میده، بعضی موقع جواب نمیده. فکتی پشتش نیست اصلا. لیکویدیتی پشت پی او سی نمیمونه یا پشت بیشترین حجم. معنا نه، نگاه خوندن حجم یا پی او سی به معنای اینه که پی او سی الان در چه حالتی است. این یکی پی او سی روز قبلتون اینجاست، پی او سی بعدیتون بالاتره. این بهتون میگه که ترندتون برای مثال لانگه یا پی او سی اومده پایینتر. این بهتون میگه که ترندتون مثلا شورته. ولی برای شورت کردن شما از اینجا شورت نمیکنی. اون موقع قیمت باید رشد کنه. وقتی پی او سی میاد پایین قیمت باید رشد کنه، بعد شما نقطه بالا مارکت شورت کنی، نه از همون پایین مارکت شورت کنی. فقط اینا ترند رو نشون میدن. یا مثلا این قسمت اریا که از دو بخش خط میبینی که تشکیل شده، این فقط ترند رو بهتون میگه. نقطه ارزان و گران رو به این شکله که شما میبینید. یکی مثلا کندلسی کار کنه بگه این قیمت برام ارزانه این گرانه، یعنی مزخرف و چرندیاتیه که داره به شما میگه. بس ما با فرضیات کار نداریم یا جادوگر هم نیستیم بگیم قیمت به کجا میره. بعد از که قیمت اینجا در قیمت ارزانده است، اینجا میبینیم که ترند به ما میگه سعودی،
اینجا میاد ستاب رو تشکیل میده، وقتی این لو رو میزنه، وقتی هانت انجام میده، وقتی استارت مانی ورود میکنه، وقتی برگشت میکنه، وقتی آیسبرگ داره پوزیشن باز میکنه، اینتویشن ها دارن پوزیشن باز میکنن، بعد است که صرف نظر میکنن دیگه افراد دیگه از فروش خودش، مارکت اسپایک رو میخواد شروع بکنه، که ما ورود میکنیم استاب همون جایی که مارکت مانیپولیت شده یا همون نقطه ای رو که اومده زده. یعنی همه ریل باید دیده بشه. هر آن کس که سیگنال میده میگه از اینجا میره بالا، از اونجا میاد پایین، از اینجا این کارو میکنه، اونا ماشاءالله علم غیب دارن. اصلا همچین چیزی تو مارکت کلا ریل زنده است و تعیین تکلیف نباید برای مارکت بکنیم. یه سری از پی او سی ها میتونیم جواب بگیریم. این حالا اگه این پی او سی هم اینجا نبود، خب حالا اومد خیلی چه بهتر. ولی پی او سی هایی که مثلا اینجوریه، قیمت دیگه روشون رنج کرده، فقط یک بار کافیه اون لول خورده بشه، از اهمیت حذف میشه، فقط یک بار تاچ بشه. برای همین میبینید که لول های من همه با یک بار تاچ کوتاه میشن. این ممکنه لول اینجوری باشه، تا بخوره کوتاه میشه میاد اینجا، یعنی اون لول دیگه از کار افتاده. این شماره یک. شماره دو، لول چیه؟ اون قسمت پرایز مهم که کار مطبوعات یا کنتکس انجام میده. مورد دو، چرا این مهم بود؟ نقطه هم زد جوابم داد، چون زیر این کف بود. زیر این کف کلی سوینگ تریدرها، وسطای مالی و استابشونو اینجا گذاشتن. اگه این نبود هم باز به شما میگفتم اینجا مهم است، اینجا مهم است. من دنبال لیکویدیتی هستم، دنبال چیزهای مزخرف و ویپوک و تیپوک و نمیدونم چی و چی و چی نیستم که مثلا بیام این لول رو بزنه من بگم مارکت شورت کنم. نه، از این لول ها و اینجوری استفاده نمی‌کنم. این لول اگه یک هایی زیرش باشه و در برگشت بیاد بزنه همین لول رو، هم این های رو، این رو میتوانیم چی استفاده کنیم، ولی غیر اون به درد نمیخوره. فقط مسیر رو به ما نشون میده برای پوزیشن گیری و درد نمیخوره. یک بار میشه، یک بار نمیشه. خب ما یک بار میشه یک بار نمیشه که ما میتونیم چیکار کنیم؟ سکه بندازیم یا شانسی بزنیم. خب 50-50 داریم معامله میکنیم دیگه. شما اگه بخوای به عنوان شغلت در نظر بگیری، باید این وضع 70-80% بیاد سمت قسمتی که تو میخوای ترید کنی. نه اینکه شانسی بگی که مثلا اینجا چون این لوله من شورت کنم، اینجا چون این لوله من لانگ کنم. نه. بس اهمیت این کف با این قوی تر یا این لول قوی تر شد. این لول چرا؟ چون از اینجا کنتکس روند میتونه عوض بشه. چون این بالاست که بهتون میگه که قیمت رو در اینجا میخواهن یا نمیخواهن. همشون نیاز به اون فاکتور داره. برای مثال یه مثالی براتون بزنم. برای مثال اینجا را در نظر میگیریم، این همین پروفایل. بذار اینجا رو بهتون یه توضیح بدم. این کندلیه که شما اینجا میبینید، اینجا ها، اینجا اینم شادوش. حالا یکی اینجا لانگ میکنه، اینجا استاپ میشه، اینجا استاپ میشه، اینجا استاپ میشه، چون نمیدونه که نقطه خرید این از اینجا شروع میشه. نگاه کنید، نقطه خرید زد رفت بالا، اینجا هم نیومد. بس شما در هر کدوم از این اوقات، برای مثال شماره یک، شماره دو، شماره سه، شماره چهار، این چهار بخشش تقسیم میشه. زیرش باشی 100 سلری، بالاش باشی 100 بایری. زیرش باشی سلری ولی تا اینجا، چون از اینجا دوباره میتونه قیمت لانگ بشه.
اینجا هم به همین صورت بایری تا اینجا، چون میتونه از اینجا دوباره شورت بشه. حالا اگه اومد داخل، لان تا اینجا. حالا اینم اومد اگه داخل، دوباره شورت تا اینجا. این دیگه مقصدش رو داره میگه کجاها باید بیای بیرون. هر آن جایی که به تو میگه روندت عوض میشود، تو باید از مثل اینجا شورت کردی اینجا خروج کنی. ولی از این لبه ها استفاده کنی برای شورت و لانگ، نه خیر، این استفاده نمیشه. تمام ولوم تریدرها بهتون میگن استفاده میشه، چون ریاکشن داره. ما ریاکشن تریدر نیستیم که. متاسفانه ولوم تریدینگ به صورت پرایز اکشن داره آموزش داده میشه، نه اوردر فلوی واقعی. بس تمام این میاد روند رو برای ما مشخص میکنه. حالا خود این کندلی که مثلا دوستان کندلی میان استفاده میکنن، نگاه اوپن کرده اینجا کلوز کرده، خب میخواد چیکار کنه؟ ولی این والیوم داره بهت میگه، یا مارکت پروفایل داره بهت میگه که بهترین نقطه نقطه کم حجمه. برای دوستان اینجا رو در میارن، از اونجا بیاد اینجا رو بزن، از اینجا لانگ میکنن، اینجا استاپ میشن، از اینجا میاد میره. الان اینجا رو مشاهده کنین، اینجا رو اومد اینجا رو زد، شاید ریاکشن هم داشته تو تایم پایین، ولی چه اتفاقی براش افتاده؟ بعد اومده پایین. بس لیول ها به این صورت استفاده نمیشه. 4 تا فاکتور داریم که باید بعد از اون استفاده. اینها کنتکست بهت نشون میدن که فهمیدین این لیول ها. value area های یا market profile های، low، cover، میتونه روز قبل باشه، میتونه هفته قبل باشه، میتونه ماه قبل باشه، میتونه سال قبل باشه، فرق نمیکنه، چون لیکویدی همه بالا و پایین این های لو هستش. پس موارد مهم استفاده آنالیز اینا هستش. پس با آنالیز این هم شما نمیتونین پول در بیارین. میرسیم کدوم لوکیشن خوبه، وقتی داره بهت میگه اینجا ارزانه، اینجا خوبه برای خرید. اینجا زمانی خوب میشه که فاکتوراش رعایت بشه. 4 فاکتور داشتیم: فاکتور 1، فاکتور 2، فاکتور 3، فاکتور 4. فاکتور 1 چیه؟ فاکتور 1 همین کنتکستی که بهت گفتم بالای این باشی یه تیک، بری بالای این باشی مارکت رو به دید لانگ میبینی، هیچ عملی رو انجام نمیدی. چرا؟ فاکتور 2 رو میخوای، تایید یا اکسپت قیمت. چجوری صورت میگیره؟ قیمت بالای این شروع به ساخت رنج میکنه، اکومولیت. چرا رنج؟ همه بهتون در پرازکشن یا سبکای دیگه گفتم آقا رنج زمانی که رنج میشه یعنی مارکت خسته است، دنبال تصمیم گیریه. نه، زمانی که رنج میشه چون مصادمالی نیاز دارن به زمان که اوردرهای خودشون رو پر کنن. همین، به همین راحتی. اینکه نمیاد یه دکمه بای برات بزنه که در جا 1 میلیارد دلار وارد مارکت کنه، که زمان نیاز داره، وقتی این مارکت هم رنج میکنه. حالا این مارکت کجای این لیول ها؟ این 1، این 2، این 3، این 4، کجاش داره رنج میکنه؟ این مهمه، این ساختار رو بهت میگه. بعد تو گزینه 3 رو میخوای برای ورود اسمارت مانی. پس شما الان وقتی بفهمی مارکت بالای اینجاست، نگاه کن لوکیشنش رو کجا درست کرده، اینجا. وقتی بدونی بالای اینجاست، اینجا لوکیشنی رو که درست کرده، تو فقط لانگ میکنی. مارکت هر رنج کرد فقط لانگ، فقط لانگ. کجا صرف نظر میکنی و پوزیشن تو میبندی؟ مارکت برای ادامه صعود خودش دیگه وارد این های نباید بشه. وقتی این های رفت بالا، دوباره نباید بیاد برگرد دوباره میتونه مثل این بیاد این کار رو بکنه. اینه که وقتی ما اینو ببینیم سریع میبندیم. یعنی
قیمت بالای اینجا باید بمونه، نباید دوباره بیاد زیرش. بس حالا داستان شد که از این لول ها به چه صورت ما میایم استفاده بکنیم. و این دلیل خودش میگه یه گزینه‌ای توش داره، برای مثال یه 50% که میشه اینجا، اون قانون 50%. اینو براتون چیز بکنم. 50% این میفته همین اینجاها که دوباره قشنگ جواب داد. ولی شما پریویلیو گپ اینجا داشتید، الان شما نمیدونی کجا استاپ بذاری. اینجا ورود میکنی یا شما رو استاپ میکنه و بعد قیمت میره بالا. حالا این نکات میگم که کجاها باید استاپتون رو بذارید، چون خود این لول ها بهتون میگن دیگه مثلا 14 واحد بالای این ورود میکنین استاپ زیرش میمونه. چرا زیرش میمونه؟ چون خودش از داخل یک کندل دیگه اومده بالا. چون بدنه تو تحلیل های بیت کوین هم نگاه کنین، میگم چون قیمت بالای 73 74 تا اوپن ماهیانه کرده و اومده پایین، هر چقدر بیاد پایین برای من مهم نیست، چون بدن اینجاست. کندل بعدی میتونه بیاد دوباره بالا ببره، چون دوتا بادیا بازم روی این ناحیه هستن. کانتکست رو مشخص کنه. اوپن کلوز بعدی بهتون میگه او من لانگم یا شورتم، چشم بسته. این تاییدش از کجا اومد؟ بعد از این کندل اوپن کلوز داد دیگه. کندل بعدی شما راحت میتونید اینجا ورود 14 واحد پایینش حساب بذارید. یعنی یه حالت خلاصه فرمی دارم میگم، ولی این ویدیو رو بارها باید ببینید. مثلا کندل شما میتونه همیشه به همین شکل باشه که اینجا میبینید. چه کندلی میبینید اینجا؟ تا اینو بکشم. شما اینجا یه کندل اینجوری داری میبینی، یه شادو تا اینجا داری میبینی و یه شادو اینجوری. حالا اتفاقاتی که توی این کندل میفته میتونه اینجا باشه، میتونه این دی باشه، میتونه کلا این بی باشه، یا اصلا این بره بالا پی باشه. هر کدوم اینا روند داره بهت میگه چه شکلی هستم. هر کدوم از اینا داره بهت میگه که من چه شکلی هستم. و